همه ما ابی رو میشناسیم، با صداش کلی خاطره داریم و عاشقشیم. اما شاید کمتر کسی بدونه پشت این اجراها، پشت این کنسرت‌ها و البته تورای خداحافظی که هیچ وقت تموم نمیشه، یه جوون خوشتیپ ایستاده که هم پسر ابیه، هم مدیر برنامه‌های ابی و البته کلی خواننده دیگه است. مهمون امشب ما فرشید رفاهی، مدیر عامل مؤسسه EMH پروداکشنه. فرشید جون خیلی خوش اومدید. قربونت علی جان. همش خوبه؟ خدا رو شکر. فدات شم. اون چیزی که ما ازت داریم می‌بینیم تو اینستاگرام، دائم توی هتل‌های 5 ستاره و جت و سفر و خوش می‌گذره اینطوری حسابی. واقعا این اینستاگرام بلای جون آدم میشه. ولی فکر کنم شغلت کلی استرس داره، هیچ کم خبر نداره. خودش شغل خیلی پر استرس هست و چیزی که آدم خب به عنوان منیجر کار ما توی ایمیج سازیه. من مسلماً چیزی که از من آنلاین میبینی دیگه بهترین قسمت‌های زندگیم هست. و در واقع چون تو فکر کنم مارکتینگ هم خوندی یا بیزینس؟ بله، در واقع تجارت بین‌الملل با تمرکز روی مارکتینگ و حقوق. اصلا شغل اینه که اگرم خوشگل نیست خوشگل دقیقاً that's حالا اون ساعتایی که هر روز، یعنی هر روز هفته ساعتایی که یه روانیم و اونو میکشیم و سر هم دیگه داد میزنیم و کامپیوتر رو میکنیم تو دیوار، اونجا کسی نمیاد عکس بگیره. اگرم عکس بگیرن میگه عکس رو پاک کن. بریم راجع به همین صحبت بکنیم. ظاهر کار که فوق العاده است، البته میدونم که واقعا هم فوق العاده است، ولی بریم راجع به سختیاش با هم صحبت بکنیم. میدونم شغل پر استرسیه. اصلا به من بگو چی شد که به ایمش رسیدی؟ مثلا شرکت چجوری راه افتاد و چطوری داره اوضاع پیش میره؟ من خب تحصیلمو تو سوئد شروع کردم، تو امریکا به پایانش رسید و اصلا قرار نبود بیام توی کار منیجمنت و اصلا توی انترتینمنت ایرانی. اصلا اگر من از همون روزی که تحصیلم تموم شد و همه خانواده اومده بودن من میپرسیدی که امکانش هست، شانسی هست که بری مثلا بشی مثلا اصلا هر پوزیشنی توی انترتینمنت ایرانی، میگفتم که اصلا غیر ممکنه. ولی خب تو موقع در واقع مادرم و اوی جان، مشی خانم اوی جان، این شرکت رو ثبت کرده بودن و سال 2009 بود که تحصیلم تموم شد و میخواستم برم واسه یه شرکتی کار کنم. گفتم یه سال کار میکنم، بعد ادامه تحصیل میخواستم تو وکالت بگیرم. گفتم خب به جای اینکه واسه کسی دیگه کار کنیم، اینم که در حال حاضر یه شرایطی بود که یکم نیاز بود، به خصوص دیگه فیسبوک به وجود اومده بود و قسمت سوشال میدیا، و گفتم خب من واسه شما میام پیش شما و یه کمکی میکنم و بعد میرم به کار زندگی خودم میرسم. که یه سال شد، دو سال شد 3 سال و گفتم که خب نه، خب الان که به اینجا رسیدم، خب میخوام این دیگه آرزومه که این قضیه به وجود بیاد. این شده 15 سال فکر می‌کنم. امسال میشه دیگه 16، 2025 میشه 16 سال. و شاید از دور مثلا همه اینجوری باشن که خوش به حالت، چقدر شانس داری که نزدیک ابی هستی، نزدیک آرتیست‌های دیگه هستی. این احتمالاً چیزی که همه بهت میگم، ولی من فکر میکنم، حدسم اینا رو میخوام از خودت بپرسم، احتمالاً اینکه یه شخصی انقدر موفق باشه نزدیک آدم، تو خانواده آدم، و تو بخوای در کنارش همچنان شخصیت خودتو شکل بدی یا نمیدونم اون کریر حرفه‌ای خودتو خوب پیش ببری، احتمالاً کار سختیه و هیچ کی به این دقت یعنی فکر کنم یه سری پرشر هم هست واسه تو چجوری پیش رفته. 100% یه سری موضوع هست که خب کاملا تو، یعنی واضح نیست واسه دیگران از بیرون، ولی آدم خوششانس بودن که 100% هستن. نه فقط به خاطر اینکه حالا توی خانواده زندگی می‌کنم، یعنی بزرگ شدم که یه هنرمندی توش هست، ولی اون هنرمند اوی جانه. یعنی حالا جایگاه خودش به عنوان یه هنرمند، یعنی شخصیتاً یه آدم خیلی استثنایی و جادوییه واقعا. از لحاظ خوششانس بودن که خوششانس هستم بدون شک، همیشه میگم، یعنی همه دوستان میدونن، هر جایی که صحبت میکنن سخنرانی میکنن همیشه میگم که آدم خوششانسی از بچگی هم همیشه بودم، هنوزم هستم. ولی خب 100% یه سری چیزا هست که یه سری شرایط هست تو زندگی کسانی مثل خودم که اکثریت آدم ما لازم نیست باش طی بکنن. خیلی چیزا مختلف هست. اولا توقعایی که از دیگران هست، فشار یا کریتیکی که از بیرون میشه تو سوشال میدیا. آدم‌ها معروف
این قسمت معروف بودن یا مشهور بودن این قسمت دیگه هم داره. حالا خودت باشی، پدرت باشه، خواهرت باشه، مادرت باشه، فرق نمیکنه، ولی رو هم رفته کلا خوش شانس و اصلا هرگز حاضر نیستم جامو با کسی عوض کنم. درسته. چون آخه ایمش هم همونطور که پیداست خیلی خوب پیش رفته، یعنی علاوه بر ابی میدونم با کلی آرتیست دیگه کار میکنن و اون نکته‌ای هم که مثلا راجع به ایمش پروداکشن هست، واقعا نه که اینجا نشستی ازت تعریف کنیم، ولی اصلا هم امیری که الان پشت دوربینه همیشه اینو منشن میکنه، هم اون همکاریایی که تا الان باید داشتیم میدونیم که واقعا حرفه‌ایه اون ایمش پروداکشن. یعنی بخوایم مقایسهش بکنیم با کمپانی‌های دیگه که دارن برگزار میکنن کنسرت، همیشه آن تایمه، همیشه تیم پروفشناله. این چطور پیش رفته؟ یعنی هم اون همکاری با بقیه رو خیلی خوب پیش بردی به نظرم، همین تیم خیلی خفنی که ساختی. خب من میگم تا قبل از اومدن من مادرم آلردی پیشرفتایی که با ابی جان و با ایمج کرده بودن تا قبل اینکه من برسم خیلی بود. ولی خب من 2009 که اومدم تو کار، خب با یه بک‌گراند، من تو سوئد بزرگ شدم، بک‌گراند خیلی فرهنگ ایرانی دارم، ولی خب بزرگ شده سوئدم و فرهنگ اونجا هم کاملا توم هست. و خب تو تحصیلم، یعنی من الان تحصیلی که دارم دقیقاً، شغلی که دارم دقیقاً همونه، یعنی تجارت بین‌الملل با تمرکز تو حقوق و مارکتینگ، یعنی دقیقاً همین کاری که دارم انجام میدم دقیقاً همونه. من هر روز واقعاً چیزایی که تو کلاس‌ها یاد گرفتم هر روز دارم به کار میبرم. و با چه آرتیستایی الان داره کار میکنه؟ ما الان 8 تا آرتیست داریم که ابی جون که مثلا اولین آرتیستمون بود که اون موقع که مادرم این کار انجام میداد فقط یه دونه آرتیست داشت، چون که ابی جون بود. آرتیست بعدی که آوردیم ساین کردیم ساسی بود. بعدش که دیگه هی ادامه پیدا کرد، آرش جان اومد، خدا بیامرز فرامرز جان بود که روحشون شاد دیگه بامون نیستن. الان مارتیک جان بامون هست، آقای شاهین نجفی که در ضمن هم شاهین نجفی هست و آرتیست به عنوان دشاه که اسم آرتیست دیجی، کاری که دیجی انجام میده با اسم دشاه پروموت میشه. بچهای تی ام بکس هستن، بچهای اکسپند هستن، خانم احلام هست و همینجور خدا رو شکر داریم بازم رشد میکنیم. و میگم خیلی خیلی ممنونم که اینو میگی و خیلی افتخار میکنم که خدا رو شکر ما میتونیم نشون معلومه از بیرون و دیگران خیلی هم دوست دارن به اینو میگن که شما کارتون فرق میکنه و واقعا قصدمون همیشه اینه که ما کارمون رو انجام بدیم که فرق داشته باشیم با دیگران. و میدونم که ایمش فقط در واقع برگزار کننده کنسرت نیست، اینو شاید خیلی ندونم. میدونم برنامه‌سازی می‌کنید، تو موزیک ویدیوها هستین، حتی مستند ابی هم احتمالاً فکر می‌کنم یکی از مستندایی که بله ما واقعیتش خب دپارتمنت‌ها مختلف داریم. یه قسمت فقط منیجمنته که کار اصلیمون منیجمنته، ولی خودمون کنسرت برگزار می‌کنیم. اون یه دپارتمنت کاملا جداست. قسمت یه دپارتمنت مارکتینگ داریم که حالا واسه برنامه خودمون، ولی حتی برنامه‌ای که مال خودمون نیست یا حتی واسه آرتیست‌ها خودمون هم نیست، فقط قسمت مارکتینگ برنامه‌های دیگر رو انجام میدیم. مستند میسازیم، میوزیک ویدیو تهیه کننده میوزیک ویدیو هستیم، پروگرام‌های تلویزیونی مثل برنامه‌های نوروز واسه شبکه‌های مختلف، یه سری مستند، یه سری داکیومنتری ساختیم، شورت فیلم پرودوس کردیم، خیلی خیلی کارهای دیگه هم انجام میدیم. یعنی چیزی که خیلی دیده میشه مثلا من قسمت منیجمنت و برنامه‌گذاریه، برای که واسه کار دیگه بیشتر توی بک‌گراند خودمون رو نگاه می‌داریم، کارا رو انجام میدیم، ولی حالا بعضی وقت یه لوگویی می‌بینی، یه چیزی می‌بینی، ولی پشت کار خودمون هستیم. و من فکر می‌کنم مثلا شغل تو از این دسته شغلایی که از نظر مردم انگار یه کار خیلی ایزیه، مثلا شاید بگن شغل اصلی چیه، حتی همیشه اینا که حسابی دردسر داری و اصلا خیلی فکر کنم پر استرس باشه. درسته؟ پرسش که هست 100%. یعنی کاری که انجام میدیم به خصوص قسمت لایو بودنش، یعنی کنسرت گذاشتن،
داشتیم قبلا با هم دیگه اینو صحبت میکردیم که مثل ورزشکاره. یعنی امروز بازی، حالا مریض باشی، دیشب نخوابیده باشی، با همسرت دعوا داشته کرده باشی، غذایی که خوردی بهش نساخته، یعنی ولی فرق نمیکنه. الان کنسرت که شروع میشه، همین الان امشب چندین هزار نفر اومدن و حالا شاید واسه خودت بهترین روز اون زندگیت نیست، ولی واسه این آدمایی که اومدن، واسه خیلی از اینا این یکی از مهمترین شبای زندگیشونه. هیچ فرق نمیکنه جای، یعنی حالا روز خودت چجوری، باید 100% برسونی. از اون لحظه استرس 100% هست و میتونم راحت بگم که یکی از فیوریت سوالایی که بهم سوال میشه این که خب شما بجز کار ایبی جان، منیجمنت کار کردن ایبی جان، کار دیگه چیکار میکنی؟ میگم خود منیجمنت خود ایبی جان خودش یه تیم لازم داره که داریم، خدا رو شکر. میتونم راحت بگم که این هم شما هم لطف دارین از راجع به ایمیل صحبت میکنین. چیزی که ما رو واقعا استثنایی میکنه تیممونه، بدون شک. من مثلا این تجربه رو داشتی که یه شبی باشه که همیشه بد پیش بره، یعنی مثلا اون بدترین اتفاقی تو این 15-16 سال تجربه کردی که تو کنسرت نرم صدا قم بشه، یه چیزی اون مثلا خاطره متاسفانه هر چقدر سعی بکنی، هر چقدر سعی کنی جلوگیری بکنی، این اتفاقات یعنی نمیشه یعنی که همیشه حالی باشی. به خصوص مثل یه کنسرت انقدر تیکه ها مختلف هست که همه داره همزمان داره تکون میخوره. So it's impossible که بتونی جلوگیری از همیشه بکنی. اتفاق افتاده اومدیم برق نبوده، مجبور شدیم در رو 2 ساعت دیر باز کنیم. در 2 ساعت دیر باز میشه، مردم بیرون شاکی میشن، خب مسلما شاکی میشن و مشکل سکیوریتی به وجود میاد و هی این داره ادامه پیدا میکنه. So از این شبا مسلما هست بوده که آرتیست انقدر مریض بوده که اصلا با زور سر پا بدید. خدای ایبی جان یادم یه بار یه سال تو آذربایجان بودیم، این صحبت مثلا 13-14 سال پیش بود، یکی از جزو اولین برنامه‌ای که اون قسمت دنیا انجام میدادیم و واقعا 40 درجه تب داشت و گفتن ایبی جان دیگه دست خودتون نیست، دیگه بعد اینو کنسل کنیم دیگه، مردم متوجه میشن، خودتونم که اینجاییم تو باکویم، میتونیم بریم مثلا سالن با مردم سلام علیک بکنیم، توضیح بدیم. گفت نه، من برنامه رو اجرا میکنم. به خدا علی باورت نمیشه، آوردیم یه صندلی گذاشتیم رو استیج، یه صندلی، نه از این صندلی بار که مثلا معمولا رو استیج آدم میبینه، یه صندلی معمولی که بتونی دست داشت باشه که اینطوری بتونی بشینه. یه پنکم گذاشتیم جلوش برای که همینطوری داشت شور حلق میکرد. با زور میگم همه برنامه‌گذار التماس که چون لازم نیست، اصلا هیچ اشکالی نداره. گفتم من برنامه رو اجرا میکنم. برنامه رو ست اول رو اجرا کرد، مثلا من یکم کوتاه‌تر، مثلا یه چیزی که هم سعی کردم یکم اصلاح کنیم برنامه رو که یکم سبک‌تر باشه. یه 40 دقیقه اجرا کرد. بعد از این سالن واقعا سالن آنچنان جالبی هم نبود، مثلا سال‌های گذشته که میریم توی سالن اپرا باکو بودیم. این اولین بار بود که اصلا باکو بودیم. یه سالن ورزشی بود، این صحبت 13-14 سال پیش. پشت بک استیج اصلا صندلی هم نبود، یه مثلا از این بنچای مثلا ورزشی هست، دادم رو اون دراز کشیده نیم ساعت، دوباره اومد ست دوم من اجرا کرد، رفتیم خونه. از این شباب به وجود میاد دیگه، دست آدم نیست، هر چقدر آدم سعی میکنه جلوگیریشو بکنه دیگه زندگی. میخوام بریم کم کم راجع به خانواده‌ات صحبت بکنیم، راجع به ایبی، راجع به مهشید خانم. ایبی اسطوره است، همه ما از جمله من واقعا عاشقشم، هیچ وقت دوست نداریم این اتفاق بیفته، ولی یه شوخی رایجی هست که میگن نه ایبی مثلا دائم خدافظی میکنه ولی هیچ وقت اتفاق نمیفته. احتمالاً شما و هیچ وقت که باعث هیچ وقت نشنیدم اینو، هیچ وقت نشنیدم. میخوام اصلا این شوخی به گوش ایبی یا تو هم میرسه یا اصلا واکنش مگه میشه نرسیده باشه؟ یعنی آدم نابینا ببخشید شنوم اینو نداشته باشه، این بازم میرسه. این اصلا جالبیه واسه من، میگه هی در خدافظی. این اصلا واسه من خودم سواله، مگه چند دفعه این آدم خدافظی کرد؟ ایبی جان در سال 2018 میلادی تور 50 رو به وجود آورد. تور 50 قرار بود واقعا تور خدافظیش باشه، یعنی که واقعیتش واسه حالا دلایلی که نیاز نیست الان بریم تو قضیه، ولی خودش دیگه خودم هممون یعنی یکم با التماس از طرف خانواده، جالبه قضیه این که همه فکر میکنن من یا مادرم یا حالا کسان دیگه دارن از ایبی جان خواهش میکنن که ادامه بده، ولی دقیقاً برعکسه. حالا با خواهش‌ها مختلف تونستیم راضی شدیم که ایبی جان بیاین یه برنامه، یه تور کامل بزنین به عنوان تور 50، این تور خداحافظیتون باشه. و خودش هم واقعیتش در اون لحظه
قانع بود به این قضیه و همه چی اوکی بود. 2000 و طبق معمول تورایی که همیشه تهیه میکنیم همیشه 2 سال طول میکشه به پایانش برسه. برای اینکه خب ما برنامه همیشه بعد شنبه شب باشه، حالا تو خاورمیانه فرق داره ولی تو اروپا امریکا و معمولا یه 2 سالی همه این تورا، مثلا تور جان جوانی، تور رویای ما، تور همه این تورا حیث تنهایی همه اینا 2 سال طول کشید. 2 سال گذاشتیم که ببخشید 2017 شروع شد. 2017 18 رو گذاشتیم. 2019 واقعا ابی جون اگه تقویم هم نگاه کنین ابی جون فکر کنم 4 تا 5 تا بیشتر برنامه انجام نداد، یعنی توری در کار نبود. یه دو تا برنامه تبلیغاتی بود، یکی واسه رادیو همراه بود، یکی 2 تا کنسرت تو خاورمیانه بود و واقعا خداحافظی انجام شده بود. بعد رفتیم توی کووید که دقیقاً 2 سال همه خونه نشستن و تو اون زمان واقعا آلردی هم واقعیتش تو همون 2019 هم آلردی شروع کرده بود به این که فکر من زیاد خونه بشینم مثلا و خیلی راستانه میتونم راحت بگم علی جان تو اون یه سالی که خونه بود بعد که رسیدیم به کووید تو اون 2-3 سال انگار مثلا 10 سال سنش رفت بالا. آره واقعا سخت و اعدا بازنشسته میشن واقعا سخت میشه. به خصوص یه نفر مثل ابی جان، یعنی الان حالا میرسیم به اون قسمت که سوالتو جواب بدم. هنوز نرسیده به کووید، آلردی 2 دل بود ولی کووید که اتفاق افتاده دیگه اصلا دیگه از خونه تکون نمیخوردیم هیچ کدومون. گفتم اصلا من نمیتونم اینطوری، من از بین میرم، من دلم میخواد اجرا کنم و واقعیتش یه سری کار بعد انجام میدادیم که بتونه این کار رو انجام بده و خیلی راستانه، یعنی حتی خود دکتراش میگفتن ابی جون میخوایم بریم کنسرت بعد به خودتون برسیم بیشتر تو این سن واجبه و اگه کسی بود که دلش نمیخواست که ابی جان ادامه بده یا بیشتر دلش میخواست که استراحت کنه، به خصوص مادرم، بیش از همه مادرم و ولی ابی جون گفت من زندگیم روی استیج بودنه و واقعا اینو میتونم راحت بهت بگم علی جان. همه میگم مثلا برو یه کاری بگیر که عاشقانه دوست داشته باشی، درسته؟ من هیچ وقت تو تمام زندگیم کسی رو ندیدم که انقدر عشق داشته باشه به کارش، به شغلش، به خصوص اجرا کردن لایو واسه مردم، واسه هوادارانش. یعنی یه چیز عجب و غریبیه. یعنی تو اون لحظه‌ای که ابی جون رو استیجه، خوشحال‌ترین قسمت زندگیش اون، حالا به مدت که خانواده و بچه و فرزند و نوه و همسر همه اینا جا خود، ولی ابی جون یعنی he's alive when he's on stage he's really alive. و واقعا خیلی یه چیز دو طرفه هست، یعنی قطعا یه شوخی، یعنی امکان نداره از یه نفر بپرسی و دلش نخواد که این مسیر ادامه پیدا بکنه دوباره. نه خب من حالا خوشبختانه یا متاسفانه حالا جالبه که خیلی از کسانی که تو اینداستری هستن بیشتر خیلی به این قضیه مثل که حساسن. حالا دلیلش اصلا خودم هم نمیدونم که چرا انقدر همه به ابی جون حساسن که حالا ابی جون میخونه یا نمیخونه، چقدر واسه شما واجبه، این واسه خودم علامت سواله، حالا فرقی نمیکنه. ولی واقعیتش اینه که اون تور 5 رو گذاشتیم و اون یه تور خدافظی بود و تغییر عقیده داد و برگشت. بعد از اونم که رفتیم توی تور پروژه عشق که بازم تور 2 ساله بود. الانم که با هم دیگه داریم صحبت میکنیم فردا شب کنسرت فکر میکنم 40م تور پوست شیره، ولی نه تور پروژه عشق تور خدافظی بود نه تور پوست شیر خدافظی هست و بدون که تا که میکنن دیگه. حالا دیگه اصلا واسه من خیلی راستانه هیچ فرق نمیکنه، میخوان هرچی میخوان بگم، مردم چی میخوان هرچی میخوان و واسه ابی جون هم واقعا فرق نمیکنه. ولی این که میگن 8 ساله داره خدافظی میکنه، این آدم اومد گفت تور خدافظی، بعدش هم گفت من نمیخوام خدافظی کنم، تور بعدی هم اینجا و همین الان میتونم بهت راحت بگم که هیچ قصدی نداره حالا خدافظی کنه. برای اینکه الان واقعا میتونم بگم من 16 ساله که با ابی جون کار میکنم، تور پوست شیر و اجراهای ابی جون تو پوست شیر، حالا خودتون فردا شب هستین در خدمتتون هستیم، بهترین اجراهایی که تو این 16 سال که من با ابی جون بودم، 16 سال جوان‌تر بودم تو اون تور اولی که با هم دیگه انجام دادیم، یا تو تور رویای ما که با آقای عقیلی بود، یا تور نوستالژی که با خانم گوگوش بود. اجراهای پوست شیر یعنی میتونم راحت بگم بهترین اجراهایی که من تا حالا از ابی جون دیدم. خب مثلا یه سری چیزا تغییر میکنه با سن،
یه سری تکنیکات بعد تغییر کنه، ولی از لحاظ استیج پرزنس و انرژی لول برنامه و خود پرزنس ایوی جون انقدر یه تمرکز عجیب غریبی و واقعا الان بهترین فرمی که تا حالا توش بوده الانه. یعنی الان ما همین امروز قبل که بیام اینجا دلیلی که دیر شد من که ایوی جون گفت من باشگاه بعد من یه ساعتم بعد قدم بزنم، میگم ایوی جون من بعد برم کار دارم بعد و الان یه همچین شرایطیه و خدا رو شکر. خدا رو شکر واقعا. من 7مین توره که با ایوی جون دارم همکاری میکنم با عنوان تهیه کننده. امشب که برنامه داریم فکر میکنم برنامه 35م این تور هست و هنوزه به نظرم هر دفعه من این برنامه رو میبینم به نظرم مثلا شوک میشم که چقدر برنامه باحال و پر انرژی هست و واقعا میتونم بگم اکثر آدمایی که باشون صحبت میکنم خودشون هم در تعجبن، یعنی میگن ما اومدیم تور قبلی رو دیدیم اصلا موندیم کپ کردیم چجوری میشه که این برنامه انقدر از برنامه قبلی بهتره و واقعیتش جوابش هم خیلی ساده است، به خاطر اینکه با خودمون رقابت میکنیم، یعنی با کسی دیگه رقابت نمیکنیم، با برنامه قبلی خودمون رقابت میکنیم. تمام تمرکزمون که هر برنامه امشب از برنامه قبلی بهتر باشه، فردا یه برنامه هفته دیگه از این برنامه بهتر باشه. بریم در ادامه راجع به مشید جان، ایوی جان باید صحبت بکنیم و رابطه‌شون با تو. با مشید جان، مشید خانم شروع بکنیم. اون چیزی که به نظر میرسه یه زن خیلی قوی کاریزماتیکه که حتی من حدس میزنم یعنی تو مسیر موفقیت تو هم احتمالاً خیلی نقش داشته. فکر کنم مربی، یعنی علاوه بر مادر بودن فکر کنم مربی خوبی هم برای تو بوده. آره میگم راجع به اون به من بگی چطوره؟ اصلا هر چقدر که این پیشرفتی که الان میبینید و الان صحبتشون میکنید و لطف میکنید، کاری که مادر من انجام داد تا قبل که من برسم، مثلا 2009 من اومدم تو کار دیگه. مادرم من در واقع تقریبا 12 سال قبل اینکه اومدن من این کار رو، این پوزیشن منیجمنت کامل ایوی جان دست مادرم بود و پیشرفتی که مادرم انجام داد واقعا کسی زیاد صحبتش رو نمیکنه. اولا که خانومه و ثانیاً اون موقع زیاد واقعا چیزی دیده نمیشد، نه سوشال میدیا بود نه چیزی، یعنی خیلی سخت دیده میشد کار اتفاقاتی که میافتاد. ولی واقعا ایوی جانی که 2000 یا مثلا 1999 کنسرتایی که اجرا میشد، با شرایطی که اجرا میشد، سالانه که بود، شرایط سفر کردن، اون موقع واقعا من بچه بودم. 99 قبل ببخشید بیشتر 97، یعنی 97 شروع شد این داستان. ایوی جان و بندش بود، میشستن توی وانت، از این کشور میرفتن توی کشور دیگه، همه با هم. یعنی مادرم، ایوی جان، 6 تا بند ممبر، نه مهندس صدا بود نه مهندس نور بود، نه مثلا با یه نقشه سالن رو پیدا میکردن، با قایق میرفتن، یعنی از این استرنالن که از مثلا سوئد، ما که موقع سوئد بودیم. این اصلا کنسپت تور، اولین کنترکت توری که ایوی جان بست و به پایانش هم رسید، برای که قبلا هم میومدن تور میبستن، 2 تا برنامه میذاشتن و کنسل میشد اصلا. مادرم انجام داد که همون سال 98 بود و استپ بای استپ. نه همیشه هم همینجوری، یعنی همه یه آرتیست رو ببینن جلو ولی انگار کلی آدم همیشه اون پشت هستن، هر چقدر موفق میشه حالا هر چقدر با استعداد. حالا بعد اونجا هم که به پایانش نرسید. من واقعا 2009 که اومدم در این شرکت، من مادرم تا 2013 در واقع مدیر عامل شرکت بازم مادرم بود و میتونم راحت بگم که بهترین، بدون نه که فقط به خاطر اینکه مادرم هست و امیدوارم که اینو ببینه که بشنوه، ولی واقعا اگه مادرم نبود من خورده بودم. یعنی بگم اصلا من خود بچه سوئد بزرگ شده، اصلا طرز فکر و طرز صحبت کردن یه بیزنسمن ایرانی مثلا به خدا واقعیت داره. مثلا همون سال اول یادم نمیاد، سال اول مثلا گوشه قطع کردم، مادرم میگفت خب چی شد؟ گفتم خب اینطوری شد اونطوری شد. گفت من فکر نمی‌کنم داره دروغ میگه. میگم نه مامان قول داد، نمیدونم قسم خورد. میگه برو بچه قسم خورد اصلا خیلی واقعی واقعا. بعد میگم من دوباره میگم من درست تحصیلش رو داشتم ولی تجربهش رو که اصلا نداشتم و تجربه با دیل کردن با بیزنسمن‌های ایرانی که واقعیتش اون موقع
هنوزم که هنوزه، نه فقط انترتینمنت ایرانی، انترتینمنت کلا همیشه بهترین آدما حالا واسه چه دلیلی هست توشون نیستن، هنوزم همینه و انترتینمنت ایرانی هم مثل همه جا دیگه. ولی میگم مادرم واقعا بودنش، اگر من میبینید الان موفق میبینید به خاطر اینکه مادرم و هنوزم هست، هنوزم که هنوزه، حالا درسته یکم بیشتر یعنی خودشون هنوز تو هیئت مدیره شرکت هستن، خودشون یعنی داستانو فالو میکنن و خیلی جا هم هنوز که هنوزه بعد از خودشون مشورت کنن ببینم و طرز فکرش همیشه یه چیزی میبینی که من نمیبینم همیشه. یه چیز جالب دیگه که راجع به ابی و مهشید جان وجود داره، اون مثلا عشق و علاقه‌ای که بینشونه و هنوزم انگاری خیلی تازه است. مثلا تو هر ویدئویی که ازشون دیده میشه، هر جایی دیده حضور دارن کاملا به چشم میاد. مثلا الان فکر کنم چند سال گذشته، احتمالاً 30. الان اتفاقا این تابستون که داره میاد میشه 30 سال. میشه 30 سال که با هم. اون داستانش چجوری انقدر عوضی فرش و خوب مونده؟ اون عشق و علاقه که واقعا هر دوتاشون عشقن. حالا میگید مادرم آدم خیلی قوی، زن خیلی میگم شیرزن واقعا، ولی she's love، یعنی آدم انقدر مهربون، انقدر دست و دل باز، انقدر از همه میگه آقا دلم واسه این میسوزه، میگم آقا انقدر دلت واسه همه نسوزه، دلت واسه ما بسوزه، انقدر هوا اینو داری، هوا اونو داری. ابی جونم دقیقاً همینطوری. یعنی حالا راستش مثلا تو خونه حرف آخر رو کی میزنه؟ تو خونه اصلا بدون شک. خود ابی جونم ازش بپرسید، مامان از طرف من، از طرف ابی جان، از طرف همه باس خونه مادرمه بدون شک. اصلا هیچ خجالت هم نمیکشم اینو بگم. واقعا قوتی که مادرم میاره واسه هممون و خواهرام، خودم، ابی جان و واقعا حتی باقی بچه شرکت. یعنی ما شرکتمون الان خدا رو شکر یه تیم خیلی بزرگی داریم که واقعا همه جزو خانواده خودمون میبینیم و همشون دوستای صمیمیمم، ولی همشون یا مثل خواهرم یا مثل برادرم هستن و همه هم به ابی جان به عنوان یه پدر نگاه میکنن، هم به مادرم به عنوان یه مادر. یه ابی داریم که همه ما میشناسیم، عاشقشیم، اسطوره است، و یه ابی وجود داره که تو احتمالاً فقط راجبش میدونی، اون ابی که تو خانواده است. به خدا همون ابیه. اون ابی و اون ابی همون فقط یه ابی وجود داره. هیچ فرقی یعنی داخل خونه هیچ رفتار متفاوتی چیزی هست که ما راجع به ابی اصلا اخلاق خاصی ویژه‌ای بگم واقعا اصلا ابی عصبی هم میشه بهش نمیخوره اصلا میتونم یعنی تو عمرم شدی 5 بارم عصبی ندیده باشم و اگرم عصبی باشه عصبی نمیمونه، میگه آقا بذار ولش کن. شاید عصبی بشه تو اون لحظه، ولی اولا که بخواد داد بزنه سر کسی، صداشو بلند کنه، یعنی واقعا میتونم بگم تو تمام عمرم شاید 5 بارم نشد. یه سوالی که همیشه برای خودم پیش میومده اینه که ابی به کی گوش میده؟ به خودش گوش میده یا به خواننده‌های دیگه گوش میده؟ ابی جون وقتی داریم روی کار میکنیم عجب و غریب به کار گوش میده، ولی همون روزی که اگه همین امروز مثلا کلی پروژه داریم همین الان دیگه، مثلا پروژه هم الان مثلا 2 سال مثلا روی آهنگ داره کار میکنه، حالا بعد میذارهش رو کنار، بعد دوباره میاد روش کار میکنه، امروز بیاد بیرون دیگه فردا دیگه قدغنه، برای اینکه هر دفعه گوشش میده دوباره فکر میکنه خب من اینجوری میتونستم اینجوری بکنم، اونجوری میتونستم اینطوری انجام بدم. وقتی آهنگی میاد بیرون دیگه ممنوع شده. و اینکه تو خونه به آهنگ خودش گوش بده اصلا. حالا جالبه مثلا میریم مهمونی یا میریم یه جایی مثلا یکی میاد دنبالمون میخواد یه حال بده، ابی میذاره میگه تو رو خدا اینو قطع کن. هیچ وقت ولی به همه چی گوش میده. یعنی موسیقی ایرانی که 100% خارجی، خیلی خارجی بازه، خیلی مثلا گوش میده، رپ هم گوش میده، 100% رپ هم گوش میده، ولی مثلا گوش میده واقعا همه چی گوش میده. اینطوری اصلا اینطوری نیست بگه مثلا این ژانر رو دوست دارم، ژانر دیگر دوست دارم. ابی جون به حسی که آهنگ بهش میده گوش میده. حالا خیلی از میگم خیلی موسیقی ترکی گوش میده، یونانی خیلی گوش میده، هندی خیلی گوش میده و اصلا نمیفهمه که چی دارن میگن. ولی حالا درسته، حالا مثلا یه نفر هندی پیدا میکنه میگه آقا این آهنگ رو گوش کن، این آهنگ فیوریت آهنگ، این چی داره میگه. ولی اون دنبال حسه میگرده. و خب مسلماً تو قسمت فارسی، یعنی موسیقی فارسی، خب شعر خیلی واسه ابی جون واجبه. حالا لازم نیست حتما شعر خیلی سنگین و خیلی چیزی باشه، ولی بعد یه
یه چیزی توی شیرینی توش داشته باشه، یه جذابیت توش داشته باشه که بتونه اون رابطه رو برقرار کنه. راجع به آرتیستای دیگه که باشون همکاری می‌کنی میخوام بپرسم و اون فکر می‌کنم اونجوری که مثلا تو ویدیوهایی که ازت منتشر شده می‌بینم فکر می‌کنم با ساسی خیلی رفیقی، درسته؟ اصلا من واقعیتش با همه من اگه نتونم حس نکنم که رفاقتی وجود داشته بین خودم و آرتیستم، نمیتونم همکاری به وجود بیارم. باید اون رفاقت وجود داشته باشه. من با همه آرتیستایی که باشون کار میکنیم رفیقم هستم، و به خصوص ساسی. به حال خب الان خیلی جا دیدم منشن می‌کنی دوست صمیمیم of ساسی. course من میگم به خصوص ساسی. خب برای اینکه خب ساسی، آرشان، این رفیقای من، آرش رو 20 سال میشناسم. ساسی الان از 2015 میشه 11 یا 11 سال با هم دیگه داریم کار میکنیم و رفیقیم. 100% رفیق خیلی خوبم. و تو این اتفاقاتی که برای هر کدوم از این آرتیست‌ها میفته، مثل ویدیوها، موزیکا، مثلا آخر موزیکی که ساسی داد مارمولک یا موزیک ویدیوش، تو به عنوان مدیر عامل EMH بازم انگاری تو همشون اظهار نظر داری یا میبینیشون یا میفهمی، یعنی در جریان اتفاقات هستی، درسته؟ در جریان که همیشه هستیم. مثلا کارمونی که باید بدونیم دقیقاً تو همه قسمت‌هایی که واسه یه آرتیست هست ما هستیم و وجود داریم و کمک میکنیم. حالا قسمت کنسرت گذاشتن، قسمت تهیه کردن موسیقی، برسه به چیزای ریزش که حسابداری هم یعنی ما یه منیجمنت کمپانی به قول معروف 360 هستیم. ولی توی یه سری قسمت‌ها خب کمتر فعالیم، بیشتر فعالیم. توی قسمت ساختن موسیقی خب ما واقعا به عنوان منیجمنت سپورت میاریم. یعنی نه به ایوی جان، نه به ساسی، نه به آرش، نه به آقای مارتیک، نه هیچ کدوم از این بچه‌ها ما نمیگیم اینو بخون اونو نخون یا این آهنگ خوبه اون آهنگ بده. این تصمیم‌ها کاملا مال خودشونه ولی خب ما یه سپورتی به وجود میاریم. بعد میرسیم به تو قسمت موسیقی، بیا تهیه کننده پیدا کن، استودیو پیدا کن، این کارا رو انجام بده. وقتی آهنگ میخواد بیاد بیرون، قسمت مارکتینگ رو کمک کنیم. ولی خب توی یه سری پروژه بیشتر هستیم، تو یه سری پروژه کمتر هستیم. یه سری پروژه حتی قسمت تولید کردن ویدیو به عهده خودمون هست. خب خیلی بیشتر این باز هستیم. تو بعضی از کارا نه، فقط یعنی بک‌گراند سپورتینگ، یعنی آهنگ ساخته میشه، ویدیو لیبل خودشو داره، اونا ویدیو رو میسازن، ما فقط به عنوان سپورت که آهنگ میاد بیرون تاریخش رو بچینیم، مارکتینگش رو بچینیم. پروژه به پروژه فرق داره. و حالا اون اتفاقی که مثلا شاید ساسی مانکن مخصوصا ساسی بفهم اسم اون ساسی اتفاق میفته، فکر کنم مارکتینگش انگاری مسیرش رو یاد گرفته و فکر کنم داره وایرال میشه بیشتر. حالا این واسه یه نکته که جالبه که خود ساسی هم توی موزیک ویدیوش و موزیکش اشاره کرد که میگن محتوا یه سری میگن که ساسی محتواش اونقدر قوی نیست ولی به هر حال بازم همه دوستش دارن و گوش میدن و وایرال میشه. و تو یه جای جالبی قرار گرفتی تو کار کردن با آرتیست‌ها. مثلا یه سمت میشه ساسی که اینو بهش میگن و یه سمت شاید میشه ابی که من فکر می‌کنم یه کسی نمیتونه ازش ایراد بگیره یا رو ترانه‌اش یا موزیکش. احتمالاً مثلا دسته‌بندی آدینس ایرانی مثلا با محتوا میشه ابی و شاید کمتر واقعا بدون نوآفنس دارم میگم. خب اگر واقعا نداشت خب ساسی انقدر پرکار نبود. الان نگاه کنیم واقعا ساسی جزو پرکارترین خواننده‌ای که داریم، هم از لحاظ بازدید آنلاین، هم از لحاظ کنسرت گذاشتن. اگر واقعا کسی با ساسی حال نمی‌کرد که خب پس دور خودمون جالبه هم از این حرفا میزنن ولی کسی هم نیست گوش بده، یعنی گوش نده، یعنی چیزی که پلی میشه با میشن شده واقعا. حالا شده مهمونی بری آهنگ ساسی پلی نکنن، نه، یا اگه اون پلی بشه دیگه همه پا میشن میرن. دقیقاً اصلا نداریم و خودش. و اینکه حالا خیلی حالا قسمت دوم سوالتون که آیا درسته یا غلطه، نگاه کنید موسیقی هیچکی نمیتونه بگه چی درسته چی غلطه. هیچ قاضی نیست که بگه آقا این درسته این غلطه. و همیشه هم اگه نگاه کنید به قول معروف اِوولوشن موسیقی، حالا اِوولوشن موسیقی خود ایرانی‌ها خیلی یکم سخت‌تر دیدنش، ولی مثلا خارجی‌ها رو نگاه کنیم، دهه 50 60 راک اند رول اومد، درسته، الویس پرسلی اومد، بیتلز اومد. هر کی که مثلا سنش بالاتر بود میگفت این نه، این کار اصلا
بچه‌هامون رو دارن مغزاشون رو دارن شستشویی میکنن، این کار شیطانه، نرید. اصلا همه‌ای که مثلا مسیحا رو میریختن، آتیش میزدن سالن کنسرت و اون دهه و رسیدیم دهه 70 80 دوباره گفت همه نه اینا همه موادی ان، اینا اصلا این دارن جوانای ما رو چیز میکنن، از بین میبرن. اون تموم شد. بعد رسیدیم دهه 80 90 رپ اومد، گفتن نه اینا همه خلافکارن، اینا همه علن شلن. این همیشه اِوولوشن موسیقی همیشه کاتگوری، یعنی جنریشن قبلی به جنریشن متوجه شدن و درک کردن جنریشن الان رو به سختی درک خواهند کرد. حالا نه که همه نمی‌کنن، ولی که چیزی که من و شما شاید گوش میدید، چیزی که الان مثلا کاژینای کوچیک من دارن گوش میدن، خب من دارم گوش میدم میگم خب من زیاد خودم با این حال نمی‌کنم، ولی خب اینا دارن میلیونی دارن حال میکنن. مثلا الان دارم میگم مثلا الان کی پاپ، درسته؟ کی پاپ دنیا رو گرفته، حتی ایران هم گرفته، ولی من میگم کی پاپ چیه دیگه؟ مثلا نمیفهمم چی دارن میگن. بعد همه‌شون به نظرم it sounds the same، یعنی هم صدا به نظرم دقیقاً شبیه همن. از یه آهنگ نمیتونم تشخیص بدم که این آهنگی یا اون آهنگه. و موسیقی همیشه و هیچکی نمیتونه بگه این درسته یا غلط. کسی که میتونه تعیین کننده اینه که این شخص شنونده داره، کنسرت میره، بازدید داره میگیره. حالا قبلا سی دی میفروختن، الان همیشه از راجب استریم شده. و الان مثلا ساسیات نگاه میکنید، هم از تعداد کنسرت ها بیشتر، جزو بیشتر ایناست، هم از لحاظ باز دیگه اینترنت رو واقعا ترکوند. حالا من دوست داشته باشم، شما دوست باشین، نداشته باشین، واقعا کاری که انجام داد یا میده بلده و کسی دیگه نداریم که همچین. هر خواننده یه چیز خودشو داره، نمیگم که ساسی الان بهترینه، ولی تو این موضوع کسی دیگه نداریم که همچین حرکتی انجام داده و همچین تاثیر یا افکتی داشته باشه. خیلی هم عالی. و یه خورده دوست دارم راجع به فرشیدی که در آینده داریم، EMHی که در آینده چند سال آینده دوست دارید چطور پیش بره برای هم برای خودت هم برای EMH؟ ما واقعیتش ما تازه اول کارمونیم. We just started. مگه همه چی ایدئال باشه، اون چیزی که خودت دوست داری پیش بره جلو بره دوست داری؟ من واقعا امیدوارم که همینطوری که تا الانم بوده انترتینمنت و موسیقی فارسی زبان یا ایرانی هی به سمت رشد. شما الان نگاه کنین کنسرتایی که الان گذاشته میشه واقعا دست کمی از کنسرت‌های خارجی نداره، هم از تعداد جمعیت، هم از لول کوالیتی پروداکشن. استیجو که دارین میبینید، برای که نگاه کنید الان ساسی رقیبش آرش نیست، ابی که رقیبش گوگوش نیست. ما واقعیتش به خصوص که ما که خارج هستیم، ایرانیایی که خارج زندگی میکنن میتونن برن، اوکی من میتونم برم الان آرش رو ببینم، یا میتونم برم جاستین بیبر رو ببینم، درسته؟ یا میتونم برم ابی رو ببینم، یا میتونم برم آندریا بوچلی رو ببینم. سو ما واقعیتش ما باید خودمون رو به این لول برسونیم و واقعا رسوندیم الان. و نه فقط ایرانی، خواننده ایرانی خارج، داخل هم همینجور. ولی خب هنوز که هنوزه ما اینداستریمون خیلی خیلی کمبودا داره که اینداستری‌های دیگه نداره متاسفانه. مثلا ما هنوز که هنوزه این قسمت کاپی رایت و رویالتی و این چیزا واقعا اونجوری که باید باشه نیست. هنوز که هنوزه خواننده ها باید کنسرت برن، باید تور برن که بتونن یعنی رشد داشته باشن و قسمت مالی برای اینکه واقعا اگر فقط بخوان روی استریم حساب بکنن، حتی بزرگترین آرتیست‌ها خارجی همین الان تو این 6 ماه گذشته همه دارن شکایت میکنن. آقای سنوپ داگ تمام موسیقیشو از اسپاتیفای همین ماه پیش کشید بیرون، گفت آقا این چیه؟ من 5 میلیارد استریم میگیرم، بهم یه چک مثلا $5000 میفرستید. یا حالا رقمو دارم همینطوری میگم، ولی نسبت به بازدیدی که دارن میگیرن چیزی نیست که جواب بده. و این خب مسلما تو اینداستری ما نیاز هست و ما واقعا قصدمون اینه که بتونیم کمک کنیم که اینو به وجود بیاریم. هنوز که هنوزه خانم ها واقعا represent نیستن. حالا دلایلش که هست شاید چندین باشه، ولی واقعا اونجوری که باید، شاید نه که خواننده خانم نداشته باشیم، ولی اگه فقط داریم نگاه کنیم که تعداد خواننده‌ای که دارن تور میذارن و کنسرت‌های بزرگ میذارن، متاسفانه اصلا
مثلا نزدیک مساوی بودن هم نیست. خیلی چیزا هست که باید تغییر کنه، ولی ما قصدمون اینه که باشیم و تو این راه تازه اول کاریم، تازه شروع کردیم. آره، ولی با این حال مرسی که هستین و به نظرم واقعا هم تاثیر گذاشتین. یعنی تو صنعت کلی موسیقی، از موزیک و ویدیو بگیر تا آژه کنسرت‌ها. قربونت علی جان. آقای من سوالام تمومه. مرسی که اومدی. اگه خود درفی چیزی داری در خدمتت. نه شما دیگه دمت گرم که از من این درخواستی کردی. خوشحالم که تونستیم با هم دیگه زمان رو بگذرونیم. ولی خیلی به من که خوش گذشت. ان شاءالله بیشتر با هم دیگه بیشتر صحبتش بشه. موفق باشی و قربونت. آقای شب بخیر.